یک موضوع بسیار مهمی که خودم هرگز مایل نبودم بهش بال و پر بدم، موضوع دیدن موجودات روحیه. بسیاری از شما عزیزان روی چشم سومتون کار میکنید بلکه بتونید با موجودات روحی ارتباط برقرار کنید. من در پلیلیست های مختلف به خصوص پلیلیست چشم سوم و تلپاتی و پلیلیست کندالینی بارها براتون توضیح دادم که معنا و مفهوم چشم سوم هیچ ربطی به دیدن موجودات روحی نداره. الان در این ویدیو براتون روشن میکنم که چرا و اگر بخواید موجودات روحی رو ببینید باید چیکار کنید. چیزی که امیدوارم طرفش نرید، چون هیچ سودی براتون نداره. کار بر روی چشم سوم باعث توسعه ذهن شما میشه، یعنی باعث میشه بتونید آگاهی های فراحسی رو جذب کنید، به آگاهی های کیهانی وصل بشید، تبدیل به یک نابغه بشید. ولی دیدن موجودات روحی هیچ مزیتی برای شما نداره. عزیزان، میگیم موجودات روحی یعنی چی؟ یعنی موجوداتی که از ماده ساخته نشدن، موجوداتی که ارگان ندارن، موجوداتی که مغز ندارن، یاخته عصبی ندارن، نورون ندارن. پس بنابراین موجودات آگاهی نیستن. برای درکشون فقط میتونید تجربهشون کنید، اونم در شرایط بسیار خاصی. و اگر بتونید تجربه کنید این موجودات روحی صرفاً یک موجودات غریزی هستند، نه موجودات روحی که بتونید از اونها برای کسب منافع استفاده کنید. اشتباه نکنید. و اما نکته بسیار مهمی که تو این ویدیو میخوام بهتون بگم، اول یه اشاره کنم به چند تا چاکرایی که تا حالا صحبت کردیم. گفتیم که هر چاکرا یک کیفیت حس داره، یک ارگان درک داره و یک ارگان عمل. مثلا چاکرای ریشه کیفیت حسش بویایی بود و ارگان درکش بینی بود. یعنی با چاکرای ریشه میشه بوهای روحی رو درک کرد. چاکرای دوم، چاکرای خاجی، کیفیت حسش مزه هست و ارگان درکش زبان، چرا که اصولاً در ارتباط با لذت مطرح هستش. کسب لذت‌های ما اکثراً از طریق چاکرای دوم صورت میگیره و میشه مزه‌های روحی رو هم با بیدار کردن چاکرای دوم حس کرد. و اما چشم سوم، من قبلا بهتون گفتم، ارگان درکش ذهن هست، کیفیت حسش هم خود امواج ذهن هست. یعنی کیفیت حسش ذهن، ارگان درکش ذهن، هیچ ربطی به چشم و دیدن موجودات نداره. پس تصاویر روحی مربوط به کدام چاکرا هست؟ این نکته اساسیه که تو چند جلسه است که ما رو چاکرای سوم داریم کار میکنیم، میخواستم مطرح کنم. امیدوارم که طرفش نرید، چون هیچ نفعی براتون نداره. ولی عزیزان، چاکرای مانیپورا، چاکرای ناف، چاکرای سوم کیفیت حسش بینایی هست و ارگان درکش چشم. یعنی به وسیله چاکرای سوم هست که شما می توانید تصاویر روحی رو ببینید. این نکته بسیار مهمیه که تا حالا ازتون پنهان کرده بودم، ولی حقیقتا خیلی تو کامنت ها می بینم همتون دنبال دیدن موجودات روحی هستید. بنابراین بر خودم دونستم که شما رو مطلع کنم که دیدن موجودات روحی هیچ ربطی به چشم سوم نداره. دیدن موجودات روحی جزء وظایف چاکرای سوم هست.
چاکرای چشم سوم صرفاً با ذهن و امواج ذهنی کار میکنه. یعنی شما هرچی بیشتر روی چاکرای چشم سوم کار کنید، مغزتون رو استحاله میدید. مغز توسعه پیدا میکنه. نورون‌های مغز هم قدرتشون هم سرعتشون افزایش پیدا میکنه. و علاوه بر اون قسمتی از مغز که هرگز توی فعالیت‌های ذهنی شرکت نکرده، با مدیتیشن بر روی چشم سوم فعال میشه و به بخش دریافت اطلاعات اضافه میشه. و اما در ارتباط با چاکرای سوم نکته بسیار جالب دیگه رو داریم که دوست دارم باتون مطرح کنم. شاید خیلی از شما دیپلم تجربی باشید، بنابراین باید بدونید که در روده های انسان بیش از 500 میلیون نورون وجود داره. نورون هایی که میتونن حس کنن، فکر کنن و به خاطر بسپارن. به خاطر همین بهش میگن مغز دوم. یعنی ما عملاً یک مغز مستقل از مغز خودمون داریم که در چاکرای ناف قرار گرفته. البته محدوده عمل کرده این مغز روده‌ای از چاکرای ناف هست تا چاکرای ریشه. یعنی این یاخته های عصبی، این نورون ها در طول روده، در بافت مایچه‌ای روده قرار گرفتن. پس اگر میخواید موجودات روحی رو ببینید، به جای تمرکز روی چشم سومتون، از این به بعد باید روی چاکرای مانیپورا، چاکرای سوم تمرکز کنید. تمرین ها همون تمرین هایی که بهتون دادم، به علاوه چند تمرین بسیار حرفه‌ای که انشالله میفته برای بعد از تمرین های پاکسازی چاکراها. یعنی همونطور که براتون شرح دادم، ما ابتدا یک سری تمرین برای پاکسازی چاکراها از چاکرای چشم سوم تا چاکرای گلو انجام میدیم. بعد از اون یک سری تمرین ها برای تعادل و هارمونی تمام چاکراها با هم انجام میدیم و بعد از اون وارد تمرین های کریا یوگا میشیم و نهایتا یک سری تمرین های بسیار سری هست که در پایان بعد از تمرین های کریا یوگا بهتون خواهم گفت. یعنی تمرین هایی که باید بندازیم برای بعد از بیداری چاکراها. برای آخرین نکته هم قید کنم که طبق تجارب جهانی بیش از 80% بیداری کندالینی در چاکرای ناف اتفاق افتاده. و اگر ما موفق بشیم روی چاکرای سوم، یعنی چاکرای ناف تمرکز کنیم و تمرین ها رو با جدیت انجام بدیم، مطمئناً کندالینی در این چاکرا بیدار میشه و صعود میکنه و بیدار شدنش به این معناست که هرگز دیگه بر نمیگرده. صعودش به این معناست که صعود میکنه و به چاکرای چشم سوم میرسه و تمام قابلیت های اون رو فعال میکنه. پس امیدوارم دیگه بعد از این نسبت به تمرین های چشم سوم کمتر توجه کنید و بیشتر به تعادل چاکراهاتون توجه داشته باشید. سپاسگزارم که تا پایان این ویدیو با من همراه بودید. تا دیداری دیگر آگاه باشید و ماندگار. خدا نگهدار.